متشکرم. آقای گرجان مراقب باشید مجلس آتش زمینه. متشکرم. بفرمایید. اگر اروپا و کشورهای مهم مثل روسیه و چین این خلأ بین المللی را پر کنند، شاید راهی برای ادامه مسیر باشد. در غیر این صورت جمهوری اسلامی با اقدامات هسته‌ای خود ایشان را سر عقل می آورد. و این را بدانند که در چنین شرایطی ایران هیچ تعهدی ندارد که در جایگاه گذشته خود در مسئله هسته‌ای قرار بگیرد.